سلام و عرض ادب به کانال تکنو پلاس. خوش اومدید. من افشار هستم و اگه واسه اولین بار در کانال ما رو میبینید یا نمیدونی موضوع کانال ما چیه، بیا جلوتر واسه توضیح بدم. دوست عزیز، کانال ما در مورد تکنولوژی ها، اختراعات، جنگ افزارها و هر چیزی که مربوط به مغز انسان و آینده و هر چیزی که به فکرتون بیاد در موردش حرف میزنیم، بررسی میکنیم و در اختیار شما قرار میدیم. اگه میخواید برید یه سر به کانال ما بزنید و پشیمون نمیشید. حالا قرار در این ویدیو در مورد چه موضوعی حرف بزنیم؟ دوستان، یه چند تا رباتیک میخوام واسه شما توضیح بدم. نقش رباتیک در زندگی انسان که 8 مورد، میخوام این 8 مورد رو در این ویدیو واسه شما توضیح بدم، بررسی کنیم و ببینیم چه جور ربات هایی هستن. اون لایک و ساب هم بکوب. حالا اگه ساب هم نمی کنی اون مرامت نشونمون بده و اون لایک رو بکوب که به همون انرژی بدی که بقیه هم این ویدیو ما رو ببینن. حالا اگه یه چند تا ویدیو بیشتر با ما باشی قطعا از ما خوشتون میاد و ما رو ترک نمی کنی. حالا زودتر بریم سر اصل مطلب و موضوعمون که زیاد حرف زدم که سرتون رو درد نیارم. یه آدم کثیفی هستی. دوستان، همونطور که بهتون گفتم میخوام 8 مورد از این رباتیک رو که در زندگی انسان نقش مهمی دارن رو واسه شما توضیح بدیم. اولین موردش رباتیک سگی هستش. سگی رباتیک بهتره بگیم که اسمش اسپاته. حالا یه کارتون هم به اسم اسپات بود که شاید خیلی ها دیده باشن یا خیلی هم ندیده باشن. اگه ندیدید برید ببینید، جالبه. اسپات رباتی از شرکت بوستون داینامیکه که شباهت زیادی به سگ داره و همچنین از اسپات برای جاهای پرخطر مثل صنایع و کارخانه ها برای حفظ جان اپراتورها استفاده میشه که امیدوارم بعضیاتون نیاد کامنت هیچ نذارید که پس حقوق این ربات ها چی میشه. ربات ها هم حق زندگی دارن که اصلا جای بحث نداره. بریم سراغ بعدی که لنز موجو هستش. لنز موجو یه نمونه پیشرفته از واقعیت افزوده است که توسط شرکت موجو ویژن توسعه داده شده. این لنزی که دارید میبینید تکنولوژی های پیشرفته ای رو تو خودش جای داده و نمایشگر میکرو LED با 14,000 پیکسل در هر اینچ رو داره که این لنز نمایشگرش 5 میلیمتریه که ادعا میشه کوچکترین نمایشگر ساخته شده تا الانه و داره یه سیستم ارتباط با تأخیر کمه که امکان انتقال اطلاعات رو به حداقل میرسونه. این لنز دارای سنسورهای ردیابی چشمه که مکان چشم کاربر رو تشخیص میده و اطلاعات اطراف رو مستقیما به شبکه چشم انتقال میده. بخوام شسته رفته به این موضوع نگاه کنیم، این لنز برای افراد کمبینا ساخته شده که دیدشون رو تقویت کنه. حالا یه فیلمی هم در مورد این چشم مصنوعی ساختیم که حتما میتونید برید نگاش کنید. فیلمش اومد بالا و لینکش رو میذاریم تو دیسکریپشن. حتما نگاش کنید که در مورد این چشم مصنوعی حرف زدیم که با صدها قابلیت که تو کامنت ها بهمون بگید که چقدر از پراتون ریخته و چقدر مونده بعد دیدن اون فیلم. بریم سراغ بعدی. لیزر AI پینه که یک دستگاه قابل پوشیدنه که از هوش مصنوعی بهره میبره. این دستگاه به صورت پین روی سینه قرار میگیره و تکنولوژی های منحصر به فرد خودشو داره. دوستان، این نمایشگر لیزری به گوشی متصل میشه. مانند پروژکتور میتونید اطلاعات گوشیتون رو روی دستتون بندازه و نکته قابل توجه این دستگاه هم اینه که فرمان صوتی داره و به صورت گفتاری میتونی با کاربر خودت در ارتباط باشی. یعنی هر چیزی که بهش بگی اون واسط انجام میده و هر پیامی و هر تماسی یا هر ایمیلی بخوای برای گوشیت بیاد به صورت گفتاری میتونه بهت بگه و یا اگه خواستی هم میتونی تصویرش رو روی دستت بندازی و نگاش کنی. این دستگاه به سایت های مایکروسافت متصله و با هر زبانی که بخوای میتونی باش حرف بزنی. و دوستان، اگه این دستگاه بیاد ایران، اولین سوالی که ازش میپرسی چیه، یعنی چی میخواید بهش دستور بدید، تو کامنت ها بهم بگید. واو، اون چیزی که تو فکر منه تو فکر شما هم باشه که دیگه گندش در میاد. بریم سراغ بعدی. تو کامنت ها حالا بگید ببینیم چی تو فکرتونه.
بریم سراغ عینک‌های واقعیت مجازی. این عینک‌هایی که همونجوری که دارید در فیلم می‌بینید، حالا لازم به توضیح نیست، خود فیلم گویای همه چیزه. حالا یه توضیح مختصر بدم که دوستان، حالا یه دکتر رو حالا در نظر بگیریم که یکی داره ایران، یکی هم خارجه که میخوان با هم مشاوره داشته باشن یا عملی رو انجام بدن. این عینک به صورت سه‌بعدی، اون چیز اهرمی هستش که سه‌بعدی نشون میده، این عینک هم همون کار رو میکنه که میتونن با مشورت هم دیگه اون عمل رو ببینه. حالا تو عینک خودشو خیلی میتونه کار رو راه بندازه و اختراع خوبیه. خلاصه ازش خوشم اومد و چیز جالبیه. حالا من یه مثال دکتر زدم و خیلی کارهای دیگه حالا میتونم باهاش انجام بدم و کاربردیه. خلاصه کلا میتونن ازش استفاده کنن. بریم سراغ کفش‌های رباتیک. این کفش‌های رباتیک که توسط محققان دانشگاه آکسفورد ساخته شده، حسگرهایی که به عضلات ساق پا متصل میکنن به افراد کمک میکنه که موقع راه رفتن سرعت بیشتری داشته باشن یا انرژی کمتری مصرف کنن. این کفش‌ها برای افراد مسن و افرادی که ناتوانی جسمی دارن تولید شده که میتونه خیلی کاربردی و به درد بخور باشه. حالا در مورد جت پک حرف بزنیم. به گزارش استار، فرمانده عملیات ویژه آمریکا، ممکنه تا سالهای آینده به زودی نمونه‌ای از این جت پک ها ساخته بشه و ازش استفاده کنه که توسط شرکت کالیفرنیایی طراحی شده و این جت پک ها وزن سبکی دارن و قرار تابستان امسال، حالا گفته شده تابستان امسال، حالا اگه نشد هم این به این زودی یا این یکی دو سال حتما ازش استفاده میکنن و گفته میشه که به عملیات فرمانده ایالات متحده آمریکا تحویل داده خواهد شد که یه موتور توربینی با سرعت معادل 200 میل در ساعت داره و حدود 10 دقیقه میتونه در هوا معلق باشه و پرواز کنه. دوستان در مورد این جت پک ها یه فیلم اختصاصی ساختیم که میتونید حتما برید نگاش کنید، لینکش اومد بالا. به کارتون میاد، جذابه، حتما برید نگاش کنید، پشیمون نمیشید که قرار این جت پک ها هم به ایران بیان و توضیحات بیشتر رو در اون فیلم دادیم. بریم سراغ لباس های اسکینی. این ربات ها هیچ استفاده‌ای برای انسان نداره. یه دونه ربات الکی حالا ساخته شده، فقط میتونید عین یه لباس بپوشید و فقط احساس غول بهتون دست پیدا کنه که هر کی اینو ساخته ریدم به اون مغزت که هیچ کاربردی نداره. مشکل داری بی‌ناموس، ما داریم زحمت میکشیم، تو نمیدونی چه بلایی سر ما اومده، گوه میخوری فوش میدی. فقط برای بازی و اینجور چیزا واسه بچه‌ها خوبه این و چقدر خدا بدونه چقدر پول واسه این دادن. دوستان حالا من پیداش کردم، یه شرکتیه که خیلی بزرگ و پرچمدار هم هستش، شرکت توسعه فناوری مکسوته که این ربات به درد نخور رو ساخته که وزن حدود 4 تن داره و 4 متر هم ارتفاع داره که میتونید حدود 1 ساعت باش هر چیزی که دلتون خواست رو سوراخ کنید و هر خلاصه خرابی که جز خرابی که نمیتونید با این ربات کار دیگه بکنید و به درد هیچی فکر نکنم بخوره. یا همیشه به جنبه مثبتش هم فکر کنیم که اگه خدای نکرده زلزله‌ای رخ داد یا یه ویرانی اتفاق افتاد، یه چیزای سنگین و اون بتونای سنگین رو میتونیم با این ربات که قدرت خیلی زیادی هم داره میتونیم جابجا کنیم و حالا به یه همچین چیزایی هم به درد میخوره.